سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز با یه آموزش در خدمتتون هستیم که بعد از دیدن این آموزش میتونید فایلاتون از گوشی به سیستم یا برعکس به راحتی منتقل کنید. برای این آموزش کافیه که برنامه ایردروید رو از گوگل پلی دانلود کنید. بعد از دانلود برنامه وارد برنامه میشیم و روی اولین گزینه که ایردروید وب است کلیک میکنیم. اینجا به همون یه IP و یه پورت میده که این رو توی سیستم ما لازم داریم. بعد کافیه که توی ویندوز یا دسکتاپ یه مرورگر رو باز کنیم و اون IP که به همون داد رو توی نوار بالا وارد کنیم که من قبلا وارد کردم و اینجا نشون میده. بعد تو گوشی یه نوتیفیکیشن میاد که باید روی اکسپت کلیک کنیم. بعد از اینکه اجازهش رو قبول کردیم و روی اکسپت کلیک کردیم، اینجا به عکس ها، ویدیو ها و فایل ها و موزیک های گوشی دسترسی داریم. حتی به کامرای گوشی هم دسترسی داریم. ممنون که این آموزش رو مشاهده کردید. کانال ما رو دنبال کنید.